سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم و تو این ویدیو میخوایم راجع به تبخال صحبت کنیم، چون خودم هم تبخال زدم و گفتم که چه بهتره که درمان‌هایی که خودم استفاده میکنم رو براتون توضیح بدم، چون این درمان‌ها بر پایه علمی هستش. اول بگیم که تبخال چی هست. تبخال یک زخمه که در ناحیه پوست ایجاد میشه و توسط ویروسی به نام HSV صورت میگیره. این ویروس دو مدل داره که مدل اولش باعث تبخال توی صورت میشه و مدل دومش باعث تبخال توی ناحیه تناسلی میشه. مشکلی که ما با این ویروس داریم اینه که این رو هنوز نتونستیم درمان کنیم، به این علت که این ویروس میره و توی سلول‌های عصبی مخفی میشه و در یک شرایط خاصی خودش رو بروز میده و حمله میکنه و باعث ایجاد زخم میشه. این شرایطی هستند که سیستم ایمنی مقدار ضعیف شده باشه، مثل وقتایی که به ما استرس وارد میشه. این استرس میتونه هیجانی باشه یا این استرس میتونه فیزیکی باشه، مثل جراحی، مثل قاعدگی. بعضی‌ها برخورد نور آفتاب به لبشون اگر زیاد بشه میتونه باعث تبخال بشه و مثلا خود من هر وقت که مسافرت از رشت که مرطوبه میرم به جایی که خشک باشه، حتما تو مسیر برگشت یه تبخال میزنم. به علاوه اینکه تب و انواع بیماری ها هم میتونن باعث تضعیف سیستم ایمنی بشن که این ویروس از اون فرصت استفاده میکنه و باعث ایجاد زخم میشه. اما این ویروس چطور منتقل میشه؟ این ویروس از راه تماس مستقیم منتقل میشه، یعنی از طریق بوسیدن یا استفاده کردن از وسایل مشترک میتونه منتقل بشه. 67% مردم جهان، یعنی تقریبا 2/3 مردم جهان، این ویروس رو توی سیستم عصبیشون دارن. یه سوال مهم که باید جواب بدیم اینه که آیا ممکنه تبخال لب به ناحیه تناسلی منتقل بشه؟ بله، احتمالش خیلی کمه اما امکان داره. انتقال ویروس HSV وقتی که زخم فعال روی پوست وجود داره خیلی بیشتره. حتی اگر هیچ زخمی روی بدن نباشه احتمال انتقال HSV هست، اما وقتی که زخم فعال وجود داره این احتمال خیلی بالا میره. به خاطر همین اگر زخم فعال دارید یا پارتنرتون زخم فعال داره، خیلی توی استفاده از وسایل مشترک دقت بکنید و بهتره که توی این شرایط سکس اورال انجام نشه. اما بریم سراغ این که چطور تبخال رو سریع درمان کنید. از الان بگم که توی این ویدیو من نمیخوام راجع به درمان‌های سنتی صحبت کنم، میخوام راجع به درمان‌هایی که از لحاظ علمی ثابت شدن و خودم هم استفاده کردم و نتیجه گرفتم صحبت کنم که بتونم بهتون کمک کنم. مهمترین کاری که باید انجام بدید استفاده از پماد آسیکلوویره. آسیکلوویر یک داروی ضد ویروسیه و این پماد رو باید روزی 5 بار روی ناحیه‌ای که زخم شده بذارید. دقت کنید که مهمترین عامل تاثیرگذار در استفاده از این پماد اینه که هر چه سریعتر استفاده کنید. هر چه سریعتر از این پماد استفاده بکنید، هم شدت آسیب و زخمتون کمتر میشه و هم بهبودی سریعتر اتفاق میفته. در نتیجه قبل از اینکه زخم بروز پیدا کنه، این سری علائمی داره مثل درد توی ناحیه یا سیخ سیخ زدن و گزگز کردن. همون موقع بهترین زمانیه که شما باید از پماد آسیکلوویر استفاده کنید. پماد آسیکلوویر رو بهتره که روزی 5 بار تا زمانی که زخمتون خوب بشه استفاده کنید که معمولا بین 5 تا 10 روز طول میکشه. پس هر روز 5 بار بزنید و دقت کنید که خیلی محکم هم لازم نیست بزنید، فقط حالت ضربه‌ای بزنید که پماد روی زخمتون قرار بگیره و جذب پوستتون بشه. یه سری درمان‌های ضد ویروسی دیگه به شکل قرص مثل والوسیکلوویر و گاناسیکلوویر هم وجود دارن که اونها رو حتما باید پزشکتون براتون تجویز کنه. اگر شدت تبخالتون خیلی زیاده یا خیلی به سرعت دچار تبخال میشید، بهتره به پزشک مراجعه کنید و با مشورت پزشک میتونید اونها رو هم مصرف کنید. اما پماد آسیکلوویر بدون نسخه و خیلی راحت در هر داروخونه در دسترسه و واقعا جواب میده و درمان خیلی ساده و خوبیه. دومین نکته اینه که زیاد با زخمتون ور نرید، زخمتون رو بدتر نکنید. و سومین نکته، اگر خیلی زخمتون دردناک بود هیچ اشکالی نداره که از استامینوفن یا ایبوپروفن برای کم کردن درد استفاده کنید که اگر نمیدونید چطور از ایبوپروفن و استامینوفن درست استفاده کنید، من یک ویدیو خوب راجع به این ساختم، لینکش رو توی دسکریپشن میذارم، حتما نگاه کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید تا این ویدیو به افراد بیشتر نشون داده باشه. مرسی که نگاه کردید. خدا نگهدار.